مفطرات مگه فقط شربه؟ 10 تا چیزه، یکی شربه، فقط همین دوتا؟ نه عراقی ها که میگن یشرب، شرب میگن، اما نه نمیخوام من بگم. نه عرض کردم روایتشو خوندم. او کنس بیتا فدخل الغبار انفه و حلقه. این یکی از مفطراتیه که جماعتی از فقها فتوا دادن که مفطر، بعضی هم احتیاط وجوبی کردن، لازم نیست شرب باشه.